شش. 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 شماره تلفنت. شماره تلفنتو بده. الو بله ندیم. آره شماره جدیدمو ذخیره کردی؟ باشه بنویس 03202 چی؟ خودکار پیچت نیست؟ خب میتونی حفظش کنی 032024124. اصلا اینا رو کجا داری با خودت میبری؟ خب راستش اینا رو پسرم کار خیلی خوبی کردی آوردیش. میخواستم بهت بگم 2 تخت سنگ از بالا بیاری و این تختی که تو حیاط درست کنی. آهان تخت تو حیاط؟ آره از بس لق میخوره اعصابمو خورد کرده. برو آفرین، برو اونو درستش کن و بعدش یه ذره دور و برش رو تمیز کن. ماما به خاطر عشق چیا که نباید بکشم یار بی وفا. حالا شانس نداریم که آخه چی گرفتار شد. راکشی غذای امشب من درست میکنم. چی درست کنم؟ بابا فقط دستپخت منو میخوره. اما دیگه دستپخت منم میخوره. تو نباید ناراحت بشی دختر. قانون دنیا همینه که پیوندا خیلی زود جاشون عوض میشه. امروز داری برای بابات با علاقه زیاد غذا درست میکنی؟ بعد از عروسیت برای شوهرت غذا درست میکنی. بابات که به شوهرت حسودی نمیکنه. پس تو هم به من حسودی نکن. خورش درست کنم؟ درست کن. گوشتم توش بندازم؟ نمیدونم.